سلام علیکم، سال نوت مبارک. سلام. بابام که ندیدت. نمیدونم. خب ببینه مگه چه اشکالی داره؟ چه اشکالی داره محمد؟ یه سال دیگه هم گذاشت، ما هنوز تکلیفمون مشخص نشده. بابام میگه چقدر دیگه باید صبر کنم؟ قربون چشای خوشگلت برم. مگه اصلا دلار میذاره؟ مگه این قیمتای اجاره خونه میذارن؟ تو اینجا دست رو پهم بذاری گرون میشه. تو خودت که دیدی من چقدر سگ دو میزنم، مخصوصا امسال. محمد من همه اینا رو میدونم، ولی خانواده‌ام گیرن. دارم بهم تیکه میندازن. اونا هم حق دارن دیگه. دختر دستگلشون رو میدن کسی که خوشبختش بکنه. هرچی میگن درسته. خب الان چیکار کنیم؟ چیکار کنیمش که مشخصه. دو تا راه که بیشتر نداریم. یا چه میدونم باید جدا شیم و هر کی سی خودش، یا یه سال دیگه هم بجنگیم. یا دیدی خدا ما رو دید. نظر تو چیه؟ نظر منم نظر توه. تو هم که نباید یه عمر بسوزی فقط. آخه خره، من خودم همه اینا رو میدونم. دارم اینجوری میگم تو تلاشتو بیشتر کنی. وگرنه اگه خودمون هوای همون نداشته باشیم که دیگه سنگ رو سنگ بند نمیشه. بعد بریم همه بمیریم. یه سال دیگه هم تلاش میکنیم، ولی با هم. برباس ولش کن بابا. ولی من دلم روشنه. تو کوچه ما عروسی میشه. منم دلم روشنه. گلمو بده دیگه. خب سال نو تو هم مبارک.